با عرض سلام به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامتی دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید و در هر جا که هستید بتونید با تمرین و مدیریت سالم زندگی خوبی و تندرستی را داشته باشید. خب همونجوری که میدونیم در این سالهای اخیر زندگی ما روز به روز به طرف سکون رفته و به خاطر تکنولوژی و استفاده از کامپیوتر و وسایل متفرقه زندگی افراد در داخل آفیس ها و در واقع مؤسسات خیلی زیادی تقریبا راکد شده و مردم هیچ حرکتی را ندارند و دلیل اصلی اون هم استفاده بیش از حد از کامپیوتر و اینجور وسایل هست و همچنین کارهای زیادی که به خاطر تکنولوژی کامپیوتر تولید شده. در واقع این همه افراد استارتاپ ها را میزنن، میلیون ها نفر الان روی سافتوارها کار میکنن که اینا قبلا هیچ کدوم از این کارها نبود. پس همونجوری که میبینیم به خاطر تکنولوژی و پیشرفت کامپیوتر زندگی ما روز به روز به روی کمتر فعال بودن میره که به اصطلاح انگلیسی میگن sedentary lifestyle و زندگی بدون حرکت. خب همونجوری که شما بینندگان دیدین در طی این 7 سال ده‌ها برنامه در این مورد داشتم، از اینکه وضعیت ارگونومیک یا نشستن و استفاده ما با این کارهای کامپیوتری چجوری باشه، نحوه تنظیم میز و تلفن و کامپیوتر و غیره برای شما در برنامه‌های مختلف توضیح دادم که در اینجا باز یک خلاصه میگم. برای اینکه بتونید بهترین سیستم ارگونومی را داشته باشین، یکی بایستی پشتی صندلیتون 90 درجه باشه، یکی بایستی سطح دید شما با مانیتور کامپیوترتون مستقیم باشه و یکی هم 2/3 ساعد شما روی میز باشه. شما این سه تا را که توجه بکنید خیلی از بیماری ها را پیشگیری میکنید و به برنامه مربوطه در این مورد هم مراجعه بکنید و به طور دقیق اطلاعات درست رو بگیرید. خب این برنامه رو هم من به این موضوع اختصاص دادم چرا که سوالات زیادی به دست بنده میرسه از شما بینندگان و همچنین بیماران زیادی با این مشکل به ما مراجعه میکنن و یکی از این بیماری ها RSI هست، Repetitive Strain Injury، و یا خیلی از بیماری های سایلنت مثل فشار خون، دیابت، مرض قند و کلسترول بالا و غیره، همه ناشی از عدم حرکت کافی است. به خاطر همین بنده تصمیم گرفتم در این برنامه یه سری تکنیک‌های خیلی ساده به شما نشون بدم که در عین کار شما میتونید به راحتی از اینا استفاده بکنید و ده‌ها بیماری و مشکل رو پیشگیری بکنید. خب یکی از این روش‌های خیلی درست اینه که شما در حد توان هر موقع که میتونید از جاتون پاشید. در فرض نشستین سر صندلیتون 2 دقیقه، 1 دقیقه یا خیلی وقتها فرصت‌های کوچک زیادی پیش میاد که شما میتونید یک بار پاشی و بشینی. حتی در این حد اگه بخوای نگاه بکنین در طی روز میتونین ببینید که شما 20 دفعه از جاتون پا شدین، فقط نشستین خیلی راحت. اما 1 دقیقه از جات پاشو و بشین. آفرین. همین راحتی، همین خودش یه تمرین خیلی مفید بود. مهم اونه که شما با اون زندگی سکوت و یا عدم حرکت مبارزه بکنید و راه‌های از بین بردن اون عدم حرکت هم خیلی ساده‌ان که در این برنامه چند تاشو براتون میگم. پس یکی همون پا شدن نشستن بود که روزی 30-40 دفعه شما میتونید پاشید و بشینید. یه نکته‌ای که در کارتون اگه توجه بکنید، همه افراد، حتی من با تاپ آدمایی که رئیس رؤسان و سرشون خیلی شلوغه وقتی مرور میکنم متوجه میشین که شما در طی روز 200-300 بار شاید پیش میاد که 5 ثانیه، 10 ثانیه، 1 دقیقه، نیم دقیقه فرصت دارید. بر فرض یک ایمیل میخوایم بفرستیم با یک اتچمنت، یک 10 ثانیه 20 ثانیه طول میشه تا این اتچمنت، تا این عکسی چیزی که داکومنتی که میخواین اتچ بکنید بفرسته.
یا یک داکومنت رو میخوایم باز بکنید 20 ثانیه زمان میبره، یا یک کاغذی میخوایم پرینت بکنید 1 دقیقه زمان میبره، یا یک تلفنی به شما زده میشه، شما میخواین یک تلفنی رو پیدا بکنید. هر موقع که ما به تمام این زمانهای کوتاه 10 ثانیه 20 ثانیه نیم دقیقه بخوایم نگاه بکنیم در هر کار دفتری و محیط کار نشسته، شما متوجه میشین که روزی صدها بار از این 10 ثانیه 20 ثانیه 15 ثانیه ها دارید. به همون خاطر شما برای اینکه پیشگیری بکنید از مشکلات ناشی از نشستن و کارهای دفتری و اداری که خیلی زیادن، بایستی دقیقاً علاوه بر این که ورزش‌ها و تمرین‌های کلی را در طی روز و هفته برای نیم ساعت یا 1 ساعت انجام میدین که در برنامه مختلف نشون دادم، از این 10 ثانیه ها 20 ثانیه ها نیم دقیقه ها استفاده بکنید که پیشگیری بکنید و همچنین برای درمان بیماریاتون هم خوبه. و الا باور کنید اگه این کار نکنید در آینده نه چندان دور دچار 10 ها بیماری میشید، چرا که فشار زیاد به خاطر تایپ کردن، به خاطر پاستچر و فرم بدن اشتباه. ببین وقتی شما تایپ میکنید انگشتا فلکس شده، ریست اکستند شده، آرنجتون خمه و شونه ها میره بالا، گردن میاد به جلو، کمر قوز میکنه و پاها هم بی حرکتن. و از اون ور تکرار حرکت که اینا را بنده وقتی چند سال پیش تزم رو در این مورد نوشتم، سیستماتیک ریویو انجام دادم در رابطه به اثرات و مشکلات ناشی از کامپیوتر و تلفن و غیره، 4-5 تا برنامه فقط اون تزم اونجا براتون پرزنت کردم که همش هست، میتونید مراجعه بکنید. پس مشکلات ناشی از کامپیوتر و کارهای دفتری بی‌نهایته و متاسفانه اینو بنده در ابستراکت هم نوشتم، تو وبسایت هست، نه دولت ها و نه شرکت های کامپیوتری به این موضوع نمیپردازند، چرا که به ضررشونه. اگه مردم آگاهی داشت باشن که کامپیوتر چقدر مشکلات در دراز مدت میتونه براشون ایجاد بکنه، خب اعتراض میکنن. ولی خوشبختانه خیلی از شرکت ها هم اومدن استراحت های چند دقیقه‌ای به کارمنداشون میدن که یکی از رکامندیشن ها و توصیات مقالات اینه که شما هر 1 ساعت 2 ساعت یه استراحت 10 دقیقه‌ای داشته باشی. یا یه سری ادارجات اومدن تو محل کارشون یه اتاق 4 متری 5 متری کردن یه باشگاه کوچک که میتونه خیلی مؤثر باشه. یا بنده اخیراً با خیلی از بیمارام میگم شما 1 ساعت زمان نهار داری اینجا، حالا تو ایران 2 ساعت میرن همه خونه جلو قیمه رو میخورن اینا، ولی اینجا همه ساندویچ میخورن، ولی 1 ساعت زمان استراحت همه دارن، یا نیم ساعت. میگم همون 1 ساعت و نیم ساعت رو شما پاشید برین نیم ساعت قشنگ پیاده روی بکنید، باز برگردین سر کارتون. و همه الان خوشبختانه 10 ها بیمار دارم این کار رو باهاشون کردم و موفق شدن. پس بایستی از کوچکترین زمانها استفاده بکنید. پس همونجوری که اشاره کردم تا میتونید پاشید و بشینید، خودش بهترین تمرینه. نکته بعدی که خیلی حائز اهمیته، ماها همه مخصوصا البته شما که تو آفیس هستین روزی صدها بار شاید نه 10 ها بار با تلفن 5 دقیقه 10 دقیقه در حال حرف زدنین. اولا اگه کسانی که زیاد تلفن حرف میزنن هدفون بگیرن، هندزفری باشه که گوش و دست اینجوری نباشه، و اگه هم ندارید همون زمانهای تلفنو حتی اگه هندزفری هم دارید پاشید سر پا انجام بدین. همون جلوی دسکت یه تلفنتو میزنی، در حال راه رفتن خیلی آروم باش. همین حرکت میتونه برای شما بهترین تمرین باشه، چرا که در طی روز 10 تا تلفن داری شما، یا خیلی اصلا کارشون صبح تا شب تلفن حرف زدنه، ولی میبینی که پشت میز نشسته حرف میزنه. ببینید بنده سر کارم روزی 7-8 ساعت صبح تا شب سر پام. خود همین سر پا بودن نسبت به این نشستن صدها درجه فرق میکنه. ایشون الان همه بدنش ساکنه، من همه بدنم فعالیت میکنه، چرا وقتی سر پایی دست‌ها حرکت میکنن، کور بدن کار میکنه که شما را بالا تن را سر پا نگه داره، پاها کار میکنن. پس سکون مطلق نداشته باشین.
خب پس همونجوری که گفتم یکی از کارهایی که میکنید پا میشید و میشینید. اینو یادتون نره روزی 20 دفعه حتی ساعتی چند دفعه میتونید انجام بدید. بشین حالا ما خب فرض کنیم حالا نشستین، شما داری با کامپیوترت کار میکنی، این مچ پاتو همزمان خم میکنی، راست میکنی، بالا و پایین میاری 20 دفعه. هیچ مزاحم کارت هم نمیشه، ولی از اون ور گردش خون رو فعال کردی. یه 4 تا تمرین برای مچت، زانوت از این ور کار میکنه. یکی بعدی زانوتو خم و راست میکنی 20 دفعه در همون حالت نشسته. به سادگی اینا نگاه نکنید بینندگان. یکی از بیننده عزیز هفته پیش گفته بود که من باورم نمیشه این تمرینا به این سادگی اینقدر مؤثرن. دقیقاً نکته همینجاست که بنده همیشه میگم به سادگی تمرینا نگاه نکنید. تمرین این نیست که فقط شما وزن 100 کیلویی ببری بالا یا 10 کیلومتر بدوی. اونا هم لازمن خوبن، ولی بعداً 4 تا فاکتور نیاز داره. یه پای دیگه بکن حالا ما. یکی موبیلیتی، دامنه حرکتی، تمرینایی که برای دامنه حرکتی انجام بدیم مثل همین. یکی تمرینای فلکسیبیلیتی یا ارتجاعی کردن بافتا، اون منقبض شدن رو مثل کششی‌ها. یکی تمرین‌های قوی کننده و یکی هم تمرین‌های ثبات، استابیلیتیه. با این 4 فاکتور رو باید در نظر بگیرید. با همین تمرین‌های ساده شما خیلی از اینا رو به دست میارید، مخصوصا موبیلیتی و فلکسیبیلیتی و یکم هم قدرتی. خب یکی بعدی، در همین جایی که نشستین این پاتو میندازی روی این پای دیگه و دستتو تکیه میده، آرنجتو میذاری روی این. برفرض داری با تلفنت هم حرف میزنی، این بگیر با این دست تلفنتو بزنه ما. آفرین. ببین این الان نه تکیه بده، با همین آرنج تکیه بده. آفرین. این الان یا با دست دیگه میتونی بدون تلفن یه دقیقه اونو هول بدین پایین. ببینید باید خلاقیت رو بیارین تو محیط کارتون. اینو 5 ثانیه وقت داری، یه بار اینو هول میدی پایین. یکی بعدی از همینجا میری تاش توز میکنین، نه پات بالا باشه، از همینجا میرین تاش توز میکنین. 10 ثانیه فرصت داشتین، همون باعث میشه که تمام فشار روی کمرتون، نایه باسنتون بیاد بیرون و کافیه. باز یه 5 دقیقه 5 ثانیه 20 ثانیه دیگه فرصت داشتین، پای دیگر رو میندازین، همین کار رو میکنید. ببینید نکته همینجاست که تمام بحث امروز من اینه که شما اگه این 10 ثانیه 20 ثانیه ها رو استفاده نکنید، اگه هفته یکی دو دفعه تمرینای خوب نکنید، دچار مشکل میشید. حتی بنده دارم میبینم کسایی که هفته 3-4 دفعه تمرین میکنن، یکی دو دفعه میرن میدونن، ولی به خاطر عدم اینجور خلاقیت ها باز دچار مشکل میشن. پس بایستی از اون 10 ثانیه 20 ثانیه ها استفاده بکنید. خیلی عالیه، ما اونم کافیه. یکی بعدی، معمولا اکثر صندلی ها دسته دارن. 5 دفعه یه دقیقه پا میشی، نصفه هاف وی، جست آفرین، همینجوری میشینی. نه یه فرض کن دسته داره، دسته رو میگیری یه ذره میای بالا و میای پایین که اون برای دستاتون هم خوبه و عالی. پاشو سر پا. حالا یه 20 ثانیه دیگه فرصت داشتین، 20 دفعه رو پنجه پاها بریم بالا و بیایم پایین. پس ببینید شما همین الان 20 تا تمرین برای پاها انجام دادیم و نایه کمر، بدونید که هیچ مشکلی برای کارتون با وجود بیاره. شما سر پای با تلفن حرف میزنی، 10 دفعه این کارو میکنید، هیچ مزاحم کارتون نمیشه. حالا بشینه ما باز یه 10 ثانیه دیگه فرصت دارین، دستاتو میذاری به سینه و کمرتو میچرخونی به چپ و راست. عالی. و don't stop in the middle, just straight left and right. این ناحیه کمر مرتب تحت فشار، مخصوصا ناحیه کمر و گردن شونه تو کارهای دفتری خیلی آسیب میبینه. با همین کار ساده خیلی شما میتونید کمک بکنید. یکی دیگه، به چپ و راست میرید، کافیه شما 10 دفعه 5 دفعه اصلا 1 دفعه بکنید، نتیجهشو خواهید دید. چون مشکل اینه که این بدن بالاتنه، کافیه ما بایستی 7-8 ساعت اونجوری ساکت وایسته. سکون برای بدن یعنی بیماری. گفتم توی تحقیقات آمدن
ساعد سالم رو تو گچ گذاشتن، چون میدونی وقتی ساعد شکسته رو میذاری تو گچ، خب بعد اینکه گچ رو باز میکنن این دچار ضعیف میشه و آتروفی پیش میاره. اومدن گفتن ببینیم وقتی که یک بافتی سالمه بذاریم تو گچ، در واقع ایموبیلایز بکنیم، حرکت رو ازش بگیریم، چی میشه؟ تو 2 هفته 40% آتروفی پیدا کرد این دست نسبت به این دست. ببینید بدن اینقدر سریع به خاطر عدم حرکت بیمار میشه. خیلی خوب، یکی بعدی شونه هاتون رو میچرخونید، یه 10 ثانیه دیگه فرصت پیدا کردین. عالی. حالا از اون ور بالا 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 all way up. breathe deep in and out. نفس عمیق مرتب بکشید. عالی. خیلی خوب. باز به کارتون ادامه میدین و منتظر 20 ثانیه دیگه میشین. میگم شما در نظر بگیرید، امتحان بکنید این روشو. روزی 30 40 50 بار پیش میاد که از این 10 ثانیه 20 ثانیه ها فرصت پیدا میکنید. یه 20 ثانیه دیگه فرصت پیدا میکنید، این دست رو اینجا فیکس میکنید، اینو میکشید به این ور، بعد دست دیگر رو میارید، گردن رو میگیرید و میکشید. بنده این تمرین رو در برنامه مختلف نشون دادم، ولی باز میخوام بهتون ثابت بکنم که و آموزش درست داشته باشین که در زمان طرف دیگه کارهای دفتریتون این عادت بکنید. من تمام بیمارایی که میان پیش من این سیستم رو بهشون آموزش میدم و همه خوشبختانه اجرا میکنن. یکیشون میگفت همکار منم راه افتادم تمرینی که من میکنم و انجام میدن. پس ببینید به همین راحتی. خب یکی بعدی، دستاتون رو میذارین رو سینه و میکشید به عقب. ببینید از رو صندلی هم احتیاج نیست پاشید، مهم اینه که انجام بدین. و بنده دیگه وارد جزئیات و اثرات این تمرین‌ها نمیشم، چرا که میدونم و در برنامه مختلف به خاطر بیماری مختلف به طور واضح توضیح دادیم، ولی مهم اینه که شما عادت بکنید به این حرکت‌های کوچک و مفید موقع کارتون. خیلی خوب. یکی عالی. بعدی یکی همینجوری که نشستین دستاتون میذارین پشتتون و یه چند دفعه کمرتون رو به عقب اینجوری خم میکنید. آفرین. نه بشین، ما بشین اینجوری. ببین همینجوری کمر رو عقب میکنید. این تکنیک خیلی خوبیه برای پیشگیری از 10 بیماری کمر. یا اگه ببینید این صندلی باید 90 درجه باشه، اگه لازم شد بعضی صندلی رو میتونید اینجا رو چیز بکنید که یکم بیاد جلو، اگه لازم شد یک کوشن یا بالشتک کوچکی اینجا بذارید که وقتی اما بیا عقب تکیه بده. کام بکورد پلیز. وقتی میشینید این کمرتون باید صاف باشه، اینجوری لم ندین به عقب یا به جلو خم ندین. بر این مبنا دستاتون رو تنظیم میکنید با کامپیوتر. اینا بینندگان خیلی مهمه. و دید افقی باشه، چرا که اگه این دید افقی بالا پایین بشه، ببین الان گردن خم شد، اگه بالا باشه مانیتورتون مشکلات ایجاد میکنه. به همون خاطر هوریزونتال که باشه مشکل کمتر پیش میاد. خب یکی بعدی، گردنتون رو میبرین به چپ و راست چند دفعه. عالی. ببینید تقریبا تمام بدن رو شما در طی کار مرتب میتونید حرکت بدین، ولی حرکت هایی که درست و مفیده. نهایتا بعد چونه رو ببر به چپ و راست. ما چونه رو میبری به چپ و راست. آفرین. کافیه میگم شما 1 دفعه انجام بدین، 5 دفعه بر مبنای اون 10 20 30 ثانیه 40 ثانیه 1 دقیقه 2 دقیقه ای که وقت دارید. هر کدوم از اینا به تعدادی که لازمه میتونید وقت دارید انجام میدین. یکی بعدی به جلو و عقب. خیلی عالی. خب یکی بعدی، همین جایی که نشستین دستتون بذارین بالای گردنتون، فشار بدین و طرف دیگه رو یه 10 ثانیه دیگه فرصت داری این طرف رو میکنی. بعد تمرین بعدی به جلو میذاری و به عقب 2 تا دست رو بذار. آفرین. نه اینجوری. آفرین. ما یادت رفته. خیلی عالی. و یکی بعدی هم پشت سر میذاری به عقب هل. 10 ثانیه شما انجام بدین. بعد در طی هفته هم 2-3 دفعه اینا رو تکرار بالا، مثلا هر کدوم 2 تا 15 تا انجام بدین. یکی بعدی چین تاکه که خیلی خوبه، تمرین عالیه. و 30 ثانیه نگه دارین. یکی بعدی دستا رو اینجوری بگیر، اما
هول بده به عقب. خیلی تمرین خوبیه، 10 ها فایده داره. پس ببینید بینندگان، ما در طی کارمون میتونیم هر کدوم از اینا رو در طی 10 ثانیه 20 ثانیه‌ای که وقت داریم انجام بدیم. مهم اینه که شما یاد بگیرین، بدونید و انجام بدین. اگه فرصت داشتین پاشو سر پا ما لطفاً. در سر پا این دست رو بذار پشتت، با اینه که گردن رو بکش. آفرین، عالی. اینو هول بده قشنگ به این ور، هول بده، آفرین. ببین تمام اینجا کش میاد و بچرخ به اون ور. حالا آفرین. یه تمرین دیگه که خیلی خوبه میتونیم برای محیط کار انجام بدیم. دستا رو میذاریم پشت گردن و چونه رو میاریم به جلو و حالا میری تا پایین. بریم برو. آفرین، برو. الان تمام بافتای اینجا تا پایین پا کش میاد و خواهشی که از شما دارم اینا رو ساده نگیرید. این تمرین‌ها همه 10 ها فایده داره برای بدن شما، مخصوصا وقتی که در محیط کارتون بهش عادت بکنید و به طور هفتگی هم 10 ها بار اینا رو انجام بدین. همین پکیج تمرینی که امروز نشان دادم میلیون ها نفر از شما ها رو میتونه از 10 ها بیماری نجات بده و پیشگیری بکنید. خب خیلی متشکرم از اینکه این برنامه رو هم نگاه کردید. ببخشید بنده مجبور شدم به خاطر وقتی کم تند اینا رو نشون بدم، چون حیفه واقعا. شما نمیدونید با انجام این تمرینات چه خدمتی به خودتون خواهید کرد و افرادی هم که بیماری دارن باز تمام این تمرینات براشون مفیده. یادتون نره شما این که در خونه هستین این تمرین رو انجام بدین، مخصوصا الان که به خاطر کرونا و غیره خیلی از خونه کار میکنن و اینا، باید اینا رو انجام بدن و در واقع همه ما باعث این نوع تمرین‌ها رو به طور مداوم انجام بدیم، چرا که اینا دامنه حرکتی کامل به همه بدن شما میدن، فلکسیبیلیتی به همه بدن شما میدن و خیلی هاشون هم تقویتی بودن. پس نکاتی که تو این تمرین‌ها بود و خیلی جدی بگیرید و اثرات خوبش رو خواهید دید و طبق معمول با پیام‌هاتون اینو تایید خواهید کرد. خیلی متشکرم از شما بینندگان عزیز. امیدوارم که در این روزهای سخت کرونایی و غیره مواظب خودتون باشید و با چند تا تمرین و حرکت ساده به سلامتیتون اهمیت بدید. ممنونم از شما اما به خاطر نشون دادن این تمرین‌ها. تا برنامه بعد و هفته بعد شما رو به خدا میسپارم. روز و شب خوش. خدا نگهدار.